با درود بسیار به شما عزیزان، هر کجا که هستید، هر کجای ایران، هر کجای جهان. میدونم همه شما عزیزان نگران هستید، نگران ادامه این جنگ هستید، نگران این جنگ هستید. ایرانیانی که خارج کشور هستن نگران کسان خودشون هستن در داخل ایران، نگران کشورشون هستن. همه اینها جنگ گفتن نداره که پیامدهاش همین هاست: خرابی، ویرانی، کشتار. و این حکومت از روز نخست همین سیاست رو پیش گرفت. این سیاست رو در زمینه صدور انقلاب پیش گرفت و در زمینه به اصطلاح سلاح اتمی پیش گرفت و در این زمینه منطقه‌ای نابودی اسرائیل یکی از شعارهای مشخص حکومت بود. راه قدس از کربلا میگذره 8 سال جنگ رو در پی خود داشت و چه لطماتی به ایران و عراق هر دو زد، چه کشتارهایی چه هزینه‌هایی، و از هر دوی اینها هم دست بر نداشت تا به امروز. به امروز روز ایران رسیده به یک همچین جایی، رسیده به این که میبینیم اسرائیل با قدرت نظامی خودش هدفهایی رو در ایران مشخص کرده، هدفهای نظامی، امنیتی، تبلیغاتی، و به هر حال بخش بزرگی از اینها اونچه که ساخته شده با سرمایه های مردم ایران بوده. گو که بعضی از اینها بهانه هایی بوده برای چپاول های دیگری که ظاهری سازنده هم داشته باشه بماند، ولی به هر حال سرمایه های مردم ایران هستن و کسی نیست که از ایرانیان دل در گروه ایران داشته باشه و نگران این موضوع نباشن. بگذاریم از این کسانی که میگن اسلام، که گفتن، پخش کردن بارها، همین روز پنجشنبه هم خواهید دید در برنامه تفسیر خبر، که ما ملیگرایی به گفته خود خمینی کفر و ایران برای ما اهمیتی نداره، آنچه مهم است اسلامه. اگرم داریم میجنگیم و اگر ایران رو هم میخوایم به خاطر اسلام میخوایم، و برای اینا ایران معنا و مفهوم و ارزشی نداره. بنابراین کشوندن ایران به جنگ همینی هست، نتیجه که میبینیم. و اما به واشنگتن برگردم، این که در اینجا تا این لحظه مشخص نیست که آمریکا به این جنگ خواهد پیوست یا نخواهد پیوست. آقای خامنه ای از زیرزمین یا پنهانگاه چند 10 میلیون دلاری خودش، این که میگم چند 10 میلیون دلاری، چندین پناهگاه ساختن برای خامنه ای و دار دسته و خانواده‌اش که در نقاط مختلف ایران هست. مجموعاً بسیار هزینه داشته، 10 میلیون دلار هزینه اینها شده با تجهیزاتی که داره و بعضا بیمارستان داره یا درمانگاه هایی داره برای مواقع ضروری. و کسی که این همه بر منبر گفت امام حسین و علی و محمد پیامبر اسلام در صدر اسلام در خط اول مبارزات بودن، الان در سوراخ‌های چند 10 میلیون دلاری چپیده و از اونجا شعار میده و آمریکا اگر حمله کنه خودش بیشتر ضرر میبینه تا ایران. شما که ایران مسئله‌تون نیست، بنابراین غم قصه آمریکا رو هم نخورید در همون زیر زمین پناهگاه. در اینجا از ترامپ پرسیده شده، احتمالاً در جریان هستید، گفته نه میتونیم بگیم آره، نه کسی نمیدونه من چه خواهم کرد و آخرین تصمیم ها رو گرفته خواهد شد. و صحبت های چند پهلوی ترامپ داشته و حتی همچنان بر مذاکره به اصطلاح تأکید و اشاره داشته. حتی یک خبر هست که هیئت جمهوری اسلامی پیشتر من خودش خبرش رو منتشر کرده بودم که از طریق سلطان نشین عمان، قطر و عربستان میانجیگری کنن، مذاکراتی انجام بشه. گفته شده حتی هیئتی رو هم جمهوری اسلامی فرستاده در حال حاضر به مسقط پایتخت عمان، منتظرن آمریکایی‌ها جواب بدن تا این لحظه‌ای که من دارم خدمتتون صحبت میکنم. ولی در اینجا واشنگتن صحبتی از این موضوع هنوز نیست و بعضی ها توصیه میکنن، بعضی از مشاوران ترامپ، که این مذاکرات ادامه بده، کسانی که خواستار این نیستن که آمریکا به این جنگ بپیونده، مگر اینکه در این مذاکرات به نتیجه برسه. اما نتیجه‌ای که ترامپ میخواد در این مذاکرات برسه این نیستش که توافق بکنن، یکی اون بگه یکی این بگه. 2 ماه به گفته خود ترامپ هم کافی بوده که به همچین توافق دست پیدا کنه. صحبت این هست که خواست روشن آمریکا این هست که غنیسازی اورانیوم به طور کلی متوقف بشه در ایران.
اصلا وجود نداشته باشه، هیچ نوع غنیسازی نباشه. برای موارد صلح‌آمیز که حدود 4% هست از خارج باید وارد کنن. جمهوری اسلامی ولی این رو نپذیرفته و نمیپذیره ظاهرا، مگر اینکه الان دستا رو برده باشه بالا و بگه هرچی شما میگید. و دیگه هم جوری نیست که بشه مخفی توافق بکنن. این وسط بقیه هم هستن، اونا میخوان مطمئن بشن و در رأس بقیه خود اسرائیل هست. بنابراین در این 24 ساعت آینده احتمالاتی ممکنه به وقوع بپیونده. یکیش از سرگیری مذاکرات این بار مستقیم در مسقط عمان هست بین آمریکا و هیئت جمهوری اسلامی و اون هم برای به اصطلاح اعلام تسلیم جمهوری اسلامی، هم در برابر خواست آمریکا و هم در برابر اسرائیل که از آمریکا اساسا انگیزه جمهوری اسلامی برای پذیرش مذاکرات یا اعلام آمادگی برای مذاکرات همینه که اسرائیل رو آمریکا وادار کنه که حملات خودش رو متوقف کنه. بنابراین اگر مذاکرات انجام میشه برای این دوتاست، یکی اینکه کاملا غنیسازی رو بپذیره متوقف کنه، دوم اینکه در برابر اسرائیل اعلام به اصطلاح تسلیم بشه. یعنی اگر هم با این ادبیات نباشه یعنی آتش بس برقرار بشه و قطعا قابل پیش بینی هست که آتش بس شرایطش رو کسی تعیین میکنه که دست بالا رو داره، خواستای خودش رو تحمیل میکنه. 24 ساعت آینده به 48 ساعت نخواهد کشید. اینا رو بر اساس پیش بینی من نمیگم، بر اساس نشونه هایی که دیده میشه در واشنگتن، صحبت هایی که گفته میشه در واشنگتن، بر این اساس هست. این جنگی که گفتم بارها، اسرائیل، جمهوری اسلامی، ایران و مردم ایران سزل داره، به این مرحله رسیده. جمهوری اسلامی ایران رو کشونده به این جنگ، رهبرش هم از جای نامعلوم در زیرزمین و پناهگاه گران قیمتی باز هم همون شعارها رو ضمن این که سینه به تنور میچسبونه برای آمریکا که مثلا انگار آمریکا منتظر چنین چیزی که نیاید جنگ بکنید، ما ضرر شما بیشتر ما خواهد بود، چه خواهد. همین حرفا رو قبل از جنگ سران جنرال های علی خامنه‌ای بارها راجع به اسرائیل زدن ولی نتیجهش چی شد؟ به هر حال باید منتظر باشیم، و امیدوار هستم این جنگ به شکلی تموم بشه که به سود مردم ایران باشه، به سود ضلع سوم این اوضاع باشه. من این رو بگم، بارها گفتم، منافع و مصالح ملت ها جایی به همدیگه میرسه. مصالح ملی مردم ایران، مصالح ملی همسایگان عرب و اسرائیل، مصالح آمریکا در منطقه، مصالح اروپایی ها در منطقه. اینی که آمریکا چه مصالحی داره، مصالح متحدانش مصالح اونم میتونه باشه. همون که سقوط یکی از متحدانش میتونه به زیان آمریکا باشه. و این مسائل جایی به هم دیگه میرسن. معنیش این نیست که دیگران بیان و حکومت رو تغییر بدن در ایران و تحویل مردم ایران بدن. خیر، ابدا. مردم ایران این رو میدونن. سالهاست که دیگه به هیچ نیروی امید ندارن جز خودشون و نیروهای برخواسته از درون مردم ایران. اما اون چرا که توقع دارن این هستش که دیگران از حمایت این حکومت، چه از طریق مذاکره چه از طریق کمک های دیگه، دست بردارن و همراه بشن با مصالح ملت ها که خواهند شد به ناچارت. سپاس بسیار از شما عزیزانی که تا به حال سابسکرایب نکردید، به این اقدام حتما دست بزنید، با من و بقیه هموطنان همراه بشید در این مسیر. روزگارتون خوش، که روزگار خوش خواهد آمد. بی تردید.